در قسمت بعد خواهید دید. الطاف خان دوباره به مختوم آباد برگرد و من به طرز رفتارش مشکوک شدم. شما نگرید، اون هر وقت جلوی من بیاد زنده بر نمیگه. اون آدمی که قبلا بهت حمله کرده اگه دوباره برگرده پس دارم میگم و بهت هشدار میدم. چی؟ دختر داوود خان زهره به دلیل مریضی فوت نشده بلکه اونا انیس خان با اسلحه خودش به قتل رسونده. اون که در هر صورت میمیره، اما قبل از مردنش باید دشمنای خودمونو بشناسیم. کسی که خبرای خونه رو پخش، اون روز هر اتفاقی که توی خونه افتاد فقط اعضای خونه در موردش میدونست. مطمئن اون خبرچی توی خونه خودمونه. من برای این حرفم مدرک دارم. دختر داوود خان زهره به دلیل مریضی فوت نشده بلکه اونا انیس خان با اسلحه خودش به قتل رسونده. اون آدم ظالم به پیشونی خواهرش شلیک کرده که اون دختر در جا فوت شده و همه این حادثه جلوی خود داوود خان توی خونه شخصی خودش اتفاق افتاده. وقتی فردا این خبر نشر بشه که داوود خان و پردیس خان با هم فامیل شدن، اون وقت هیچ کس نمیتونه مانع چیزی بشه. خیلی از آدمای مجلس مقامشون و کرسیشون به خطر میفته. شما خیلی خوب میدونین که کرسی مختوم آباد به خاطر داداش بزرگم شفقت خان از دستم در رفت، وگرنه اینجا بدونه هیچ رقابتی برنده می شدم. هیچ کس جرأت نداشت که مقابل من وایسته. به خاطر همین مشکلات خانوادگی ما توی 2 تیم مقابل هم وایستادیم. اما جناب وزیر، این دفعه نمیخوام اینطور بشه. این دفعه میخوام کرسی خودش پیش ما بیاد. برای من نه، بلکه برای پسرم. به نظر من این کرسی همیشه برای خانواده شما بوده و در آیندهم برای خانواده‌تون خواهد ماند. برای خانوادمون نداداش، فقط برای خودمون. جناب خان، جالبه که الطاف پسر برادر بزرگتون شفقت خانه. کار خدا رو ببین. با دیدن تو یاد شفقت خان افتادم. همون شباهت، همون قد و هیکل. این همه سال کجا بودی پسر؟ تدارکات برگشتم و میچیدم جناب. میخواستم وقتی روی زمین مختوم آباد قدم گذاشتم این مردم یاد شفقت خان بیافتن. اونایی که منو میبینن فکر کنن شفقت خان دوباره زنده شده و برگشته. نظرتون چیه خانم؟ با دیدن من به نظر نمیرسه که شفقت خان دوباره زنده شده و اومده. ماهین، با اشعر تماس گرفتی؟
راستش چندین بار تلاش کردم تماس بگیرم اما گوشیش خاموشه. به نظر میاد نمیخواد با من حرف بزنه. ماهین این بار اشتباه از توه. اون اینجا اومده بود، اگه تو براش وقت میذاشتی اون از اینجا نمیرفت، اونم با اون وضعیتش. خب من که تلاشمو کردم، گرفتاریه خودم هم هست. در ضمن شما هم کشه رو میشناسید، اخلاقش یه طوریه که علیه خودش نمیتونه یه کلمه هم بشنوه. اونم در مورد تو همچین نظرایی داره. ببین ماهین، زن هر چقدرم قوی باشه اما یه سری پیوند و جوریه که به خاطرش باید یه فداکاریایی بکنی، باید کوتاه بیای. بهی هر دفعه من تلاش میکنم رازیش کنم، من پا پیش میذارم، دیگه باید چیکار کنم؟ هر کاری میکنی اما اونو دوباره برگردون. ببین دخترم، اگه مردا رو اینطوری به حال خودشون بذاری اونا سرد میشن. ببین شما دوتا هر سوء تفاهمی بین خودتون دارین، بشینین و حلش کنید دخترم. اینجوری که فاصله بین شما دوتا خیلی زیاد میشه و این اصلاً براتون خوب نیست. بهی باور کن الان خیلی گرفتارم، باید برم دادگاه و از خودم دفاع کنم. ببین ماهی، با زدن این حرفا نمیخواستم ناراحتت کنم اما چی کار کنم؟ اگه این حرفا رو من بهت نگم پس کی باید بهت بگه؟ آره میدونم، مگه دیگه کیو دارم؟ فقط شما هستید که درد و غم منو میفهمید. راستی ببینم عسل کجاست؟ حتما توی اتاقشه. نه درسته، دیشب خیلی ناراحت بود. شما حواستون بهش هست دیگه؟ آره باشه، تو هم مراقب باش. به سلامت بری دخترم. نادر، بله جناب خان. کسی رو گذاشتی الطاف خانو تعقیب کنه؟ جناب خان، آدم گذاشتم که مراقب خودش و خونش باشه، اما فهمیدم که اون توی خونه تنها زندگی میکنه. اون حتی یه دونه خدمتکارم توی خونش نداره. پس این یعنی اون حتما نقشه خیلی بزرگی داره. واسه همینم هست که افراد زیادی رو دور خودش نگه نداشته. سلام خان بابا. علیک سلام. صبر کن، کجا داری میری؟ دوستام از شهر اومدن، میرم ببینمشون. لازم نیست بری کسی رو ببینی، فعلا باید خونه بمونی، این برات بهتره. چرا خان بابا؟ مگه چی شده؟ چیزی نشده، اما ممکنه خیلی چیزا برات اتفاق بیفته. فقط مراقب باش. ببین پسرم، الطاف خان دوباره به مختوم آباد برگشته و من به طرز رفتارش مشکوک شدم و تا وقتی که نقششو نفهمیدم تا اون وقت بهتره که پات رو از خونه بیرون نذاری. پس منظورتون اینه به خاطر ترس از اون من توی خونه مخفی بشم و اینجا بشینم؟ خان بابا اگه موضوع اینه دست و پامو زنجیر ببندید، با کمال میل حاضرم. نمیدونم خان بابا چرا جوری رفتار میکنید انگار من ضعیفم. هر کسی میتونه بیاد بهم ضرر بزنه و بره. شما نگران نباشید، اون هر وقت جلوی من بیاد زنده بر نمیگرده. این قول من به شماست. میدونی فرق تو و الطاف خان چیه؟ اون از عقلش استفاده میکنه و تو از اسلحه‌ت. اسلحه رو که میشه با پول خرید، ولی عقل رو هیچ وقت با پول نمیشه خرید پسرم. اگه با همین اسلحه مغزشو سوراخ نکردم پس اسمم انیس خان نیست. انیس چطور مانعش بشم؟ داره حماقت میکنه. ای پسر احمق، خدا بخیر کنه.
چطوری داداش گلم؟ خوب شد بالاخره دیدمت. سالها بود که در حسرت آغوش گرفتن دوست بچگیم بودم عزیزم. الان با دیدنت خیلی خوشحال شدم پسر. اگه انقدر دلتنگ دوست بچگیت بودی، وقتی اومده بودی اول پیش من می اومدی، اما تو حتی بهم خبر ندادی. اومدنت به مختوم آباد، اونم بی سر و صدا، دلیلش چیه؟ بگو چه بازی میخوای را بندازی؟ از بچگی هر بازی کردم با تو بوده. الانم اگه بخوام بازی کنم قطعاً با تو بازی میکنم. نگران نباش داداش گلم، خیلی زود میفهمی که میخوام چه بازی رو را بندازم. اگه این چیزا یادته پس اینم یادت هست که همیشه هر بازی رو من برنده میشدم. تو همیشه برنده نمیشدی انیس جان. من بودم که به خاطر داداش کوچیکم شکست و قبول میکردم. قبلا امارات رفته بودم که عمو جانو ببینم. فکر کردم اونجا میتونم ببینمت، اما تو اونجا نبودی. حالا دیگه برگشتم. از این به بعد بیشتر هم دیگه رو میبینیم. آره حتما میبینیم، اما فعلا من عجله دارم. اما من عجله ندارم. تو برو به کارت برس، بعداً با خیال راحت همو میبینیم. من برای این حرفم مدرک دارم. دختر داوود خان زهره به دلیل مریضی فوت نشده، بلکه اونا انیس خان با اسلحه خودش به قتل رسونده. اون آدم ظالم به پیشونی خواهرش شلیک کرده که اون دختر جرجا فوت شده. و همه این حادثه جلوی خود داوود خان توی خونه شخصی خودش اتفاق افتاده. الو اشهر، من از دیروز باهات تماس میگیرم، چرا جواب تماسامو نمیدی؟ حداقل گوشی تو که میتونی جواب بدی. خب بگو واسه چی تماس گرفتی؟ چرا دوباره اینطوری رفتار میکنی؟ من نمیفهمم. مگه نمیدونی چقدر نگرانتم؟ برای من نگرانی؟ چی شده؟ نکنه پرونده‌ت حل شد؟ اون دختری که پرونده‌شو پیش میبردی، همون که کشته شده بود، بالاخره تونستی قاتلشو دستگیر کنی؟ نگرانی تو این چیز هست؟ چرا باید برای من نگران باشی؟ اشهر ببینم لازمه همیشه بهم طعنه بزنی؟ یه ذره کوتاه بیا دیگه. تو نمیدونی که من چقدر نگرانتم؟ نمیدونی چقدر میترسم؟ اون آدمی که قبلا بهت حمله کرده اگه دوباره برگرده، پس من واقعا نمیدونم چیکار کنم. دارم میگم و بهت هشدار میدم. چی؟ تو چی گفتی؟ هیچی. فقط برای من نگران نباش. چطور نگران نباشم اشهر؟
از وقتی تو رفتی دخترت 1000 جور سوال ازم میپرسه. آخه چرا جلوی دخترت میخوای منو گناهکار نشون بدی؟ باشه کافیه. لازم نیست خودتو اینطوری مظلوم کنی، چون تو اون قدم مظلوم نیستی. قطع میکنم. الو اشر. شما خیلی عمر طولانی دارید. همین الان تو فکر این بودم که باهاتون تماس بگیرم. به نظر میرسه هنوز ویدیو رو ملاحظه نکردید جناب شیخ که اینقدر راحت حرف میزنید. از چه ویدئویی دارید حرف میزنید؟ قربان، من فکر میکردم شما آدم عاقل و فهمیده ای هستید، اما شما که از خونه خودتونم خبر ندارید. موضوعی رو که همه دنیا فهمیدن چطور ازش بیخبرید؟ منظورتون چیه؟ نباید با داوود خان اینطوری حرف بزنید. گستاخی منو ببخشید جناب شیخ، چون قرار از این به بعد اینطور حرفا رو بشنوید که براتون عادی نیست. شما که شیخ هستید، ممکنه مردم به خاطر عقیدشون ازتون همچین سوالی نکنن، اینم طبیعیه، اما جایگاه من فرق میکنه. ما سیاستمدار هستیم، با دیدن ما آدم لال هم شروع به حرف زدن میکنه. من به سختی تونستم به اینجا برسم، ذره‌ای بدنامی رو نمیتونم تحمل کنم جناب شیخ. از بدشانسی نامزدی دختر شما با پسر من باعث شد مردم فرصت پیدا کنن به هم طعنه و کنایه بزنن. ممکنه برای شما فرقی نداشته باشه، اما رسانه ها دمار از روزگار من در آوردن. حتی سالای زخم شما رو هم از من میپرسن. خب بگید جناب شیخ، من چی باید جواب بدم؟ واقعا نمیفهمم که منظورتون از این حرفا چیه. جناب شیخ، اگه الان هم نفهمیدید، پس نمیدونم دیگه چطور میخواید بفهمید. باید به هم میگفتید دخترتون کس دیگه ای رو در دلش دوست داره. بازم من با این وصلت مخالفت نمی کردم. ما میشستیم و یه راه حل منطقی براش پیدا می کردیم. از بچه ها اشتباه سر میزنه، میتونیم درستش کنیم، نه اینکه با کشتنش اشتباه بزرگتر از اون انجام بدیم. شما خیلی خوب میدونین که کرسی مختوم آباد به خاطر داداش بزرگم شفقت خان از دستم در رفت، وگرنه اینجا بدونه هیچ رقابتی برنده میشدم. هیچ کس جرأت نداشت که مقابل من وایسته. به خاطر همین مشکلات خانوادگی ما توی دو تیم مقابل هم وایسادیم. اما جناب وزیر، این دفعه نمیخوام اینطور بشه. این دفعه میخوام کرسی خودش پیش ما بیاد. من برای این حرفم مدرک دارم. دختر داوود خان زهره به دلیل مریضی فوت نشده، بلکه اونا انیس خان با اسلحه خودش به قتل رسونده. اون آدم ظالم به پیشونی خواهرش شلیک کرده که اون دختر درجا فوت شده. جلوی خود داوود خان توی خونه شخصی خودش اتفاق افتاده. شاپور داداش، یه لیوان چای بهم. آقا چای نیست. چای نیست؟ ولی من که میبینم. آقا این چای برای شما نیست، شما برید یه جای دیگه. اما چرا برای من نیست؟ پس برای کیه؟ میخوام، من یه آدم غریبم، نمیتونم بذارم توی کافه من چای بخورن.
شما لطف کن و از اینجا زودتر برو. کجایی؟ شب میای ببینیم؟ آره همینجام دیگه. کجا؟ باشه میبینمت. من از اول بهتون گفته بودم بذارید کار خبرنگاره رو یه سره کنم، اما نه خیر. شما میخواستید اون زنده بمونه و منو با دستای خودش نابود کنه و از بین ببره. الان خوشحالید؟ به خواسته خودتون رسیدید؟ اما نه خیر خان بابا، نه خیر. من به این راحتی نابود نمیشم، اونم به دست اون خبرنگار دوزاری که اصلا نابود نمیشم. سیاست بره به جهنم، من دیگه راحتش نمیذارم، اونو زنده نمیذارم. صبر کن انیس، تو بهش کاری نداشته باش. الانم میخواید مانعم بشید خان بابا؟ با زنده نگه داشتن اون خبرنگار دوزاری میخواید چی رو به من ثابت کنید؟ همین الانم به خاطر کارای احمقانه توه که ما به این حال روز رسیدیم. وگرنه توی مختوم آباد که هیچ، بلکه توی تموم کشورم کسی جرأت نداشت اسم ناموس ما رو به زبون بیاره. و موند حرف اون خبرنگار، اون که در هر صورت میمیره. اما قبل از مردنش باید دشمنای خودمون رو بشناسیم. کسی که خبرای خونه رو پخش کرده. اون روز هر اتفاقی که توی خونه افتاد فقط اعضای خونه در موردش میدونستن. پس این آدم کیه که خبر رو به بیرون درس داده؟ مطمئناً اون خبرچینه توی خونه خودمونه. انیس، تو الان هیچ کاری نمی کنی. هر کاری لازم باشه من خودم انجام میدم. اگه تو به هر نحوی تو این موضوع دخالت کردی، اون وقت اصلا از من گله نکن. پیداش میکنم، دشمنمونو پیدا میکنم. باید یه کاری کنی یکتا. اگه زهیرگیر خانمو بیفته دیگه همه چی تموم میشه. بهش گفته بودم نباید این موضوع رو مردم بفهمن. حالا چی کار کنم؟ اگه اون گیر بیفته اینجوری همه نقشه های منم نابود میشه. حالا باید چی کار کنم؟
وایسا. آفرین. بیا. میترسم بیفتم. ای بابا من هستم. هیچ چیز نمیشه. همینجا. باشه. چشماتو باز نکن. باز نکنی. باشه. الان باز کنم؟ نه الان نه. اینم آخریش. الان میشه باز کنم؟ ای بابا دارم میگم صبر کن. الان میتونی باز کنی. وای، اینا برای منه. همینا و هم من به خاطر این نمیگفتم چشماتو ببند. واسه این میگفتم که انقدر خوشگل شدی. اگه خودتو میدیدی شاید خودتو چشم میزدی. چشماشو ببین. میدونی شاعر محبوب این چشما رو ندیده، اما به نظر میرسه واسه این چشما گفته ای چشم تو دل فریب و جادو، در چشم تو خیره چشم آهو. من همسر شاعر هستم ولی اصلا شعر بلد نیستم. خودت شاعر باشی خب چی میشه؟ همیشه غمگین میشی، ناراحت. تو معشوقه شاعر باش، چون شاعر اگه همه جهانو هم داشته باشه ولی شعر رو فقط برای معشوقش مینویسه. همسر بودن که دست خودمه، اما معشوق زمانی میتونم بشم که تو عاشقم باشی. چرا نباشم؟ میدونی از همون اول که دیدمت همیشه فقط اینو دعا میکردم که تا وقتی زنده هم تو رو ببینم، عاشق تو باشم و برای تو شعر بنویسم. ای بابا کیک بیچاره همینطوری موند. بیا با هم ببریم. سالگرد ازدواجمون مبارک. بفرما. ممنونم. الانم خودت. हमसे जो बिछड़े अपने पराए भूल के रास्ता मिल जाएंगे। तपती रहती जैसा सावन बरसे मोरे देश है सखी लागी है दिल को बड़ी ठेस न बना कोई हम नवा न सुने कोई اشهر، من از دیروز باهات تماس میگیرم، چرا جواب تماسمو نمیدی؟ حداقل گوشی تو که میتونی جواب بدی. خب بگو واسه چی تماس گرفتی؟ چرا دوباره اینطوری رفتار میکنی؟ من نمیفهمم. مگه نمیدونی چقدر نگرانتم؟ اشهر ببینم لازمه همیشه بهم طعنه بزنی؟ یه ذره کوتاه بیا دیگه. تو نمیدونی که من چقدر نگرانتم؟ نمیدونی چقدر میترسم؟ اون آدمی که قبلا بهت حمله کرده اگه دوباره برگرده، پس من واقعا نمیدونم چیکار کنم. فقط برای من نگران نباش. چطور نگران نباشم اشهر؟ از وقتی تو رفتی دخترت 1000 جور سوال ازم میپرسه. آخه چرا جلوی دخترت میخوای منو گناهکار نشون بدی؟ کانال ما رو سابسکرایب کنید. حمایت شما به ما روحیه میده.